ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، به توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار 31. رسیدن گرشاسب به نزد نریمان و گرفتاری فغفور. از آن پس نریمان چو شد چیره دست، پس از رزم در بزم و شادی نشست. ببود تا بیابد جهان پهلوان، گرفتند شادی ز سر هر دوان. سخن چند راندند از آن رزمگاه، و از آنجا به چندان گرفتند راه. ده و شهر و دیز هرچی دیدند پاک، بکندند و با خون سرشتند خاک. تو گفتی ز خوبان و از خواسته، بهشت است هر خیمه آراسته. همه برد هر شیر جنگی شکار، گرفته به بر آهوی موشکسار. ز بازوش گردی میان کرده بود، زیگ سوش در دست مشکین کمند. فراوان بتان زینهاری شدند، فراوان به دیزها حصاری شدند. رسیدند ز شهر چندان فراز، سپس خیمه زد دشت شیب و فراز. به چرخ از همه شهر بر شد خروش، ز جوشن روان باره آمد به جوش. به یک سو نریمان به کین دست برد، بر آمد دیگر سو سپهدار گرد. به هر گوشه اراده بر ساختند، همه دیگی جوشیده انداختند. کز آن دیگ چون آب جستی برون، همی سوختی جانور گونه گون. دیگر بود روان قلعه های نبرد، برو رزم سازنده مردانی مرد. سری نیزه ها کرده چون جنگ شیر، که مردم کشیدندی از باره زیر. گرفتند گردان ایران و چین، کمانهای زنبوری و چرخی کین. ز شاهین و طیاره بر هر گروه، همه سنگ بارید چون کو کو. ز پاشیدن آتش از هر کران، همه ریخ گفتی ز چرخ اختران. رخ مه ز گرد ابری پرچین گرفت، سری بار از نیزه برچین گرفت. همه ترگ هاون شد از زخم سنگ، سر و مغز چون سرمه از گرز جنگ. بود از تیر و پیکانهای درشت، هر افکنده چون یک خار پوشت. جهان پهلوان کوشش اندر گرفت، گراینده گرزی گران برگرفت. چو بر باره مردم غمی شد ز جنگ، جهان پهلوان رفت گرزه به چنگ. در از آهن و باره از سنگ بود، بکین کرد سوی در آهنگ زود. خمیزه چون گرز که سختی سخت، در او قفل زنجیر شد لخت لخت. به شهر اندر افکند تن با سپاه، فرو زد به باره درفشی سیاه. به هر گوشه تاراج و پیکار خواست، خروشیدنی بانگ زینهار خواست. همه بوم زن بود همه کوی مرد، همه شهر دود و همه چرخ گرد. ز خون بسته شد بر کفی پای گیل، نه بر پای تن بود نه بر جای دیل. کجا خانه بود به خوبی بهشت، از آتش دمان دوزخ گشت زیشت. بتان را به خاک اندر افکنده تن، به خون غرقه پیشی بت اندر شمن. به هر کوی جوی چنان خون گذشت، که از شهر 1 میل بیرون گذشت. 2 هفته چنین بود خون ریختند، جهان پر ز تاراج و آویختند.
چو چاره نبود شهری و لشکری، گرفتند زینهار و خواهشگری. از ایشان گناه پهلوان درگذاشت، سپه را ز تاراج و خون باز داشت. نریمان همی رفت که کاخی شاه، ز گردش پیاده سران سپاه. همه چاک خفتان زده بر کمر، گرفته به کف تیغ و خیشت و سپر. هزاران پیاده به پیش اندرون، کشیده همه خنجری آبگون. پسی پوشت از ایران و زابل گروه، سواران و برگستوان ور چکو. چو آمد سوی کاخ فغفور چین، ابا این بسنده دل ایران کین. جهان دید پر خیل دلبر فغان، همه برده از پرده بر مه فغان. دو گلنارشان غرقه در خون شده، دو نرگس به مه بر دو جیحون شده. زی گل کنده شمشاد پرتاب را، بدو ریشته دور خسته اون ناب را. به بتخانه بود فغفور چین، نهاده سر از پیشی بود بر زمین. همی خواست یاری بزاری و درد، که ناگه نریمان بدو باز خورد. بیازید و بگریفت دستش به شرم، بسه گفت شیرین سخنهای گرم. که تاج شهی خار بینداختی، بر از پایگه سرکشی خواستی. شهر چی به پایه زی هر کس فزون، نشاید از اندازه رفتن برون. بیاورد بالای تا بر نشست، پیاده همی شد رکیبش به دست. جهان پهلوان بود به میان شهر، به گردش بزرگان و لشکر دو بحر. یکی تخت زیرش ز یاقوت و زر، به دیبای چین سایبان زبر. چو فغفور را دید شد پیش باز، نشاند از بری تخت و بردش نماز. بسی خواست زو پوزشی دلپذیر، که این بد که پیش آمد از من مگیر. تو دانی که پیشی فریدون شاه، من از دل یکی بنده ام نیک خواه. نشاید به جز کامی او کردنم، که فرماند شوقی است بر گردنم. کسی را که روزی است بر دست اوست، توانایی دست او دار دوست. تو را بود از آغاز پنداشتی، که پندی مرا خار بگذاشتی. کنون گر ز من گشت آشفته کار، هم از من نکو گردد اندوه مدار. اگر چند از مار گیرند زهر، هم از وی توان یافت تریاک بحر. نگهبان گمارید چنده بروی، و از آنجا به تاراج بنهاد روی. پسی پرده در خاک مشکوی شاه، نه او شد نه کس را زبون داد را. ز گنجش همان در زمان 10,000، شتروار هر چیز برداشت بار. چی از زر چی از دیبه رنگ رنگ، چی آرایشی بزم و چی سازی جنگ. بگفتند که این گنج کمترش بود، بگو تا نماید دیگر گنج زود. به نیکی ورا گفت دادم نوید، مبادا کز آن پس شود ناامید. اگر چند خواری کند روزگار، شهان و بزرگان نباشند خوار. ز چندان و از گنج و فغفور چین، ز تاراج و آن بوم و بر همچنین. فراز آورید آنچه بود در سپاه، گزین کرد از او 5 یک بهر شاه. بفرمود تا نامی هر یک به هم، زدند از پی یادگاری قلم. شتر 30,000 از درم بار کرد، دیگر نیم از این بار دینار کرد. ز زرینه آلت به خیروارها، ز سیمینه چندان که انبارها. شمرده شد از ناف 300,000، صد از سله زعفران 60 بار. ز دور 400 تاج آراسته، گزیده همه یک یک از خواسته. ز یاقوت 300 کمر بیغوی، ز گوهر 40 گرزنی خسروی. 200 خوان ز زر و ز جزع و جم است، و زالج خیروار تیریست و شست.
ز زر پیرهن 36 بافته، بمی پود با تار برتافته. طرازی همه دور بر زریناب، گریبان و یاقوت و در خوشاب. ابا هر یک افسر شاهوار، هم از گوناگون طوق با گوشوار. 40 درجی پر دور رو یاره همه، که بود نامشان دورواره همه. 1040 بود ز هر پیکره، به کرداری آراسته لشکره. ز زربفت 100 تخت بر رنگ رنگ، که بود کمترین جام 30 من به سنگ. 130,000 از خز و پرنیان، 200 رزم نو حله چینیان. کنیزان دیگر 30,000 از چگیل، پری چهره خادیم 1040. 200,000 از بتان سرای، همه با ستور و سلیح و قبای. 130,000 از ستور یله، که بر دشت و کوه داشت چوپان گله. 16,000 از پینو کردزین، همه زیری برگستوان های چین. 1000 از پی دیگر به زرین ستام، از ارغون و از تازی تیزگام. ز خفتان و از جوشنی کارزار، ز دیر او که جاگندی 900,000. 120 گردون همه تیغ و ترگ، دوچندان سپرهای مدهون کرگ. ز زرخیش تیریست و 30 بار 5، که مرد یکی برگرفتی برنج. 90 بار 100 جفت چینی کمان، به زر نیزه و تیر بیش از گمان. 1130 چناغی پلنگ، ز هر گوهر آراسته رنگ رنگ. پرنداوری هندوی 6,000، تبرزین و ناچخ فزون از شمار. 130 سپر گونه گونه ز زر، خلافش ز دیبا نگار از گوهر. به اندازه منجوق و زرین درفش، همان چترها زرد و سرخ و بنفش. چراغ و ستاره 200 زر بفت، ز دیبا سراپرده 77. 200 خیرگه اندر خوری بزم و جام، 90 خز و چوبش همه عود خام. همه از بیکران خیمه گوناگون، از اندازشان فرش و آلت فزون. دیگر خیمه میخ او 6,000، سراسر ز دیبای گوهرنگار. ز زر اندرو 100 ستون ستیخ، از ابریشمش ریشته از سیم میخ. ز دیبا یک فرش زیبای او، 2 پرتاب بالا و پهنای او. درفشان درفش دیگر از پرند، ز گوهر چو زختر سپهر بلند. که بر پیل کردندی آن را به پای، به 100 مرد برداشتندی ز جای. برو پیکری گرگ افراشته، بنوگی سر و پیل برداشته. فراوان گوهر زان درفشی بنفش، کشیدند در کاویان درفش. 3 گردون زرین شتالند بوم، ز هر داروی 700 تنگ بود. فراوان دد و مرغ و نخچیر و گور، ترازیده از زر و سیم و بلور. ز عنبر یکی گنبد افراخته، به یک باره هر سو روان ساخته. بدو در چو کافور تخت ز عاج، فرازش فرو هیشته از مشک تاج. سرای ببند و کشای آبنوس، هم از زر تیریست و 70 هوس. 1040 جفت دندان پیل، ز پیروزه 30 تخت همرنگ نیل. سروهای کرگ از هزاران فزون، همه چون خمانیده ز آهن ستون. خط و 800 بار کز زهر بوی، چو آید فتد هر زمان خی ازوی. ز کیموخت گردون 200 بسته تنگ، همیدون تبرخون و چینی خدنگ. پر از نقره صندوق و تیریست و شست، ز زرش همه قفل و زنجیر بست. پر از زری رسته 40 جفت نیز، 40 بود طرایف ز هر گونه چیز.
بیاگنده 30 درج نو جفت جفت، زی هر گوهری سوفته و نیم سوفت. 400 تنگ قرطاس چین، پلنگین چرمی سفن همچونین. زی هر موی روباه 300,000، زی سنجاب و قاقم فزون از شمار. 200 باره موی سمندر دیگر، که آتش نباشد برو کارگر. دمان 700 پیل چون کوه نیل، بزر بسته دندان هر ژنده پیل. 400 یوز بود میشگیر، بطن همچو پاشیده بر قیر شیر. 10 گوش تیریست هر یک ببند، پلنگانی آموخته 80 اند. فراوان سگی توندی نخچیر در، بجولها پرند و بزنجیر زر. 200 باز و افزون زی 300 خشین، 160 تغریل همه بهگزین. 16,000 استری بارکش، به مهد و نمدزین 200 بار شش. 30,000 زی تازی حیون، زی فرش و نمد بارشان گونگون. زی گاوان 130,000 شمار، زی میشان دوشا هزاران هزار. 50,000 دیگر برده بود، که هر یک به 100 ناز پرورده بود. نامه گرشاسپ به نزد فریدون. سپهبد گزیدین همه 4 ماه، یکی نامه فرمود نزدیک شاه. نویسنده قرطاس بر گرفت، سری خامه در مشک و عنبر گرفت. برآمد ز شاه آن نگونسار سار، که بر سیم بارد زمین قار قار. سوار 3 اسپه پیاده روان، تنش رومی و چهره از هندوان. همان شیر خواره کش از قیر شیر، ز گوهاره برجست گویا و پیر. همه تنش چشم و همه چشم گوش، همه گوش دلها همه دل خروش. دویدنش با سر نگونی براه، سخن گفتنش بر سپیدی سیاه. نگارید نامی خدای از نخست، که به نامی او دین نیاید درست. خداوند هرچه آشکار است و راز، از آه و همه پاک و دور از نیاز. بری از گوهر بگزند از زمان، فزون از نشان و برون از گمان. دیگر آفرین کرد بر شاهی نو، که بادش بلند افسر و گاهی نو. خدیوی زمانه کی فرمند، که شاینده گیتی و ضحاک بند. شهی خاور و خسروی باختر، کیومر سی تخم و جمشید فر. فرستاده از دین به کشور درود، گذرانده به کشتی اروند رود. دهد شاه را بنده مژده ز بخت، که بنوشتم این دیو کش راهی سخت. به خون بداندیش ز الماس کین، بشستم همه بوم ماچین و چین. ز جیحون شدم تا بدان جا که میر، بران بوم تابد نخست از سپیر. به هر شاه بر باش کردم نخست، جو از کام شه کس نیارست جست. به فغفور در سرکشی کار کرد، نشد رام و آهنگی پیکار کرد. بسی پند دادم برش خار بود، نپذیرفت کش بختی بر یار بود. دل خیره در راه فرهنگ تاب، بپیچد همه چون سرش ز آفتاب. فرستاد پیشم سپه چند بار، پراکنده بیش از هزاران هزار. همان جادوان ساخت تا روز جنگ، نمودند هر گونه افسون و رنگ. ز سرما و آوای دیو و هژبر، ز ماری به پر و اژدهای در ابر. برآمد به هم 20 رزمیگران، شد افکنده 300,000 از سران. سرانجام
هم بخت شه بود چیر، در آمد سری بخت بدخواه زیر. همه بومی چین گشت بر هم زده، بتان برده بود خانه آتش کده. دیگر 30,000 از گرفتاریان، جز از بردگانند و زینهاریان. به بند اندرون بسته 80 شاه، که با طبل زرین و گنجند و گاه. مگر شاه فغفور کش نیست بند، که شه بود و بندش ندیدم پسند. ز گنجش یکی بهره برداشتم، دیگر دست نابرده بگذاشتم. مگر شاه با مهر پیش آیدش، ببخشد گناه و ببخشایدش. نریمان یل مژدگان آور است، که مر شاه را بنده کهتر است. به هر رزمگه در بداده است داد، چو آید کند هرچی رفته است یاد. نشسته است بند و دو دیده براه، بدان تا نمایش چی آید ز شاه. چه فرمان دهد دیگر این رزمی سخت، کی را دارد ارزانی این تاج و تخت. به عنوان بر از بنده شاه گفت، که از فر او هست با ما جفت. اما کار فغفور زیبای او، بیاراست آن رسم در رای او. 110 شتر را درم بار کرد، 40 دیگر از بار دینار کرد. دیگر 400 دست زربفت چین، گزید آنچه پوشیدی از به گزین. سراپرده و خیمه و پیشکار، اماری و پیل و کتی شاهوار. کنیزان دوشیزه تیریست و شست، بروخ هر یک آرایشی بت پرست. به دستور او یک به یک برشمرد، سخن راند پس از نریمان گرد. که در ره چنان دار کارش به برگ، که نبود نیازش به یک کاه برد. مکن کم ز خوردش همه رسم و ساز، و از او مردمش را مدار ایج باز. از آن پس 40 جفت یار از زر، گزین کرد و 100 گوشوار از گوهر. 200 گونه یاقوت و لعل آبدار، ز دور رو زبرجد 200,000. بفرمود که این با تو همراه کن، چو رفتی نثار شهنشه کن. گره شد ز غم بر رخ شاه چین، ز کاهش چو افتاد بر ما چین. ز خسته دل زار و چشم دژم، سرشک آتش و درد بابی بقم. همی گفت کی پادشهی دریغ، که ماهت نهان شد به تاریک میغ. بودی باغی آراسته پرنگار، درختان کردند یک سر زیبار. سپهری بودی روشن از تو جهان، شدند اختران و آفتابت نهان. عروس نوایین بودی گاه را، ربودن ناگه ز تو شاه را. ندانم که کی بینمت نیز باز، ابا روز شادی و آرام و ناز. دو جزعش ز لولو شده ناپدید، همی زد ز خون نقطه بر شنبلید. برآرد جهان سرکشان را ز کار، کند نرمشان گردشی روزگار. سپهری روان را ببود دست برد، بس است این چنین چند خواهی شمرد. یکی دایره است آبگون چنبری، فراوان در این دایره داوری. نه مر پادشاه و نه مر بنده را، شناسد نه نادان نه داننده را. تو ای دانشی چند نالی ز چرخ، که زید بودی دادد از چرخ برخ. نگر نیک و بد تا چی کردی ز پیش، بیابی همان باز پاداش خویش. چو از تو بود کژی و بیرهی، گناه از چی بر چرخ گردان نهی. ز یزدان شمر نیک و بدها درست، که گردون یکی ناتوان همچو توست. نریمان چو دید اشک فغفور و درد، روحش گشت ماننده برگ زرد. بدو گفت مندیش چندان برا، شکا بار تا من شوم پیش شاه. به یزدان که بنشینم آنگه ز پای، مگر کامت آرم سراسر بجای. شد و برد پیش آن همه خواسته، اسیران و خوبانی آراسته.
همه راه پیوسته 50 میل، سطور و شتور بود و گردون و پیل. ز گردون به گردون شده بانگ و جوش، جهان پر درا و جرس پر خروش. شه چین جدا به فخیزتان و رخت، همی رفت بر پیل با تاج و تخت. ورا جای برژنده پیل سپید، مهان بر حیونان اودی هوید. سخن جز به دستور سالاری بار، نگفتی بره در نهان و آشکار. خور و پوشش و فرش و خوبان به هم، نکرد ایج از آن رسم کش بود کم. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 31.